درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان و همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 3 جون 2025 میلادی برابر با 13 خرداد ماه 2584 شاهنشاهی و این هم 74مین گزارش اپوزیتی که تقدیم حضورتون میکنم. خیلی اخبار ترسناکی هست این روزا، بهتر بگم، مخصوصا تشدید تنش‌ها در روسیه و اوکراین. صحبتایی میشه حتی مثلا جنگ جهانی سوم دیدم ترند شده و تو توییتر که حالا در تقریبا قسمت پایانی برنامه بهش میپردازیم. اول با ایران شروع میکنیم. اولین ویدیویی که این ویدیوها رو هم که من میذارم اینجا هم میخوام خود اخبار رو بهتون بگم، هم که یه تصویری هم برای اینجا پخش میشه، صدا نداره این ویدیوها. این تصویری که الان براتون میذارم تصویر اعتراضات کارگران ارکان یا کارمندان ارکانسالس گشتساران هست. یک فکر میکنم پالایشگاه هست اونجا برای شرکت نفتی است که طبق معمول همه کارکنان این شرکت نفتی جنوب ایران، مخصوصا کارگرها، خیلی بهشون اشراف میشه، خیلی در شرایط سختی کار میکنن و به حال ناراضیان، بیشتر وقتا ناراضیان. الان هم میبینید جمعیت، این تعداد زیادی از کارمندان دست به تجمع اعتراضی زدن. این مربوط به 11 خرداد ماه میشه، 2 روز پیش. همون 11 یک تجمع نسبتا بزرگ دیگه در شهر بوشهر بود، تجمع لنچداران هست که نیروی انتظامی هم بهشون حمله کرده. چند تا ویدیو بود، من 2 تاشو انتخاب کردم براتون نمایش میدم اینجا. این هم ویدیوی دیگه است و نشون داده میشه که مامورای نیروی انتظامی درگیر میشن با تجمع کنندگان. تجمع نسبتا بزرگ است و خلاصه این هم اخبار این قسمت بود. امروز در ضمن جمعی از فعالان آذربایجانی یک عکس نمادین گرفتن با پلاکاردهای حمایت از اعتصاب رانندگان در فکر میکنم شهر تبریز باشه، فکر میکنم. و این هم که میبینین، این تصاویرشو من براتون به نمایش گذاشتم و عرضم به خدمتون که این هم این تصویر دیگه به هر حال حمایت شد. این هم کاره هم قشنگی هم تاثیرگذار هست به نظر من، میتونه انگیزه بیشتری بده به اعتصاب کنندگان و بدونن که تنها نیستن، بقیه مردم ایران هم همراهشون هستن در شهرهای مختلف. این خیلی کار نمادین قشنگی است، یعنی اگر شهر دیگه انجام بشه مطمئناً به اعتصاب کنندگان انگیزه بیشتری خواهد داد. تجمعی هست در شهر رفسنجان، کارکنان مس رفسنجان هم جلوی دادگستری رفسنجان دست به اعتراض زدن، دست به تجمع زدن. فکر میکنم مربوط به مس سرچشمه میشه یا شاید هم شرکت دیگه ای است. برای یکی از بزرگترین معادن مس دنیا در همون نزدیک رفسنجان هست، کم معدن مس سرچشمه است، یا حالا مربوط به همون کارکنان هم معدن هست یا شرکت جانبی نزدیک اون هست. یه اتفاق خیلی خنده‌دار یا تأسف برانگیزی که فکر کنم امروز یا دیروز افتاد، رفتن برق اجلاس اکو در تهران هست. این هم یعنی مایه آبروریزی جمهوری اسلامی. یعنی فرض کنید چقدر ناهماهنگی باید بشه. شما اجلاس برگزار کردی، اجلاس به این بزرگی، اجلاس بین‌المللی، نمایندگان کشورهای مختلف دنیا اونجا هستن و حالا اصلا قرار برقم قطع شد، نمیشه هماهنگ کرد. مثلا یه موتور برقم اونجا نیستش که شما هماهنگ کنید قبل از اینکه برق اینجوری قطع بشه و تاریک بشه. موتور برقو مثلا زده باشین، روشن کرده باشین. یه دستگاهی به هر حال توی یه همچین سالونی اصلا باید یعنی اینجا توی آمریکا اصلا برق هم اگه بره، برق یه دفعه تاریک نمیشه. مثلا توی یه همچین جایی، توی هتل همیشه برق اضطراری دارن، بلافاصله اصلا حس نمیکنید شما. و این نشون میده که چقدر سوء مدیریت در چه سطحیه. یعنی یکی از دلایلی که حالا
ترامپ دیل بکنه دیل نکنه، آخوندا کلا سرش بذارن نذارن، اینا مملکت رو نمیتونن بچرخونن. این جمهوری اسلامی دیگه توان اداره این کشور رو نداره واقعا. و این چون مثلا فساد یا ناکارآمدی چیز ثابتی نیست، یه چیزیه که دائما در حال حرکته، یا بیشتر میشه یا کمتر میشه. اینجور که ما میبینیم در ایران داره بیشتر میشه. خبر دیگه ای که خیلی توجه فعالین به اصطلاح اینترنتی رو، فعالینی که در فضای مجازی فعال هستن، به خودش جلب کرده بود، خبر انتقال ماشین های لوکس به سوریه هست که هم باعث پایین اومدن قیمت خودرو در سوریه شده، هم این که یعنی در همین اثنایی که الان تو ایران مردم یا درگیر اعتصابن یا درگیر اعتراضن یا کشاورزا دارن ناله میکنن، هر صنفی شاملی در یه واقعا شرایط سختی داره دست و پا میزنه متاسفانه. و اونم که وضع مدیریت، حالا همین سوریه‌ای که تا دیروز توش جنگ بود، الان به هر حال دارن خودروهای لوکس وارد میکنن اونجا و این هم خیلی به هر حال توجه فعالین و مردم رو جلب کرده بود. خیلی دست به دست شد این ویدیویی که دیدین. خبر دیگه که امروز منتشر شد راجع به دیدار عباس عراقچی از لبنان بود. به صورت شایعه مطرح میشه که این دیدار برای اتمام کار حزب الله هست، یعنی شاید رفتن یک معامله انجام بدن، یک توافقی بشه برای که کلن دیگه حزب الله رو جمعش بکنن. همینجوری هم هنوز، حالا بغیر از اینکه رؤسای حزب الله رو زدن خفه کردن و چیزی ازشون باقی نموند، یا اون پیجرها بسیاری از فرماندهان سطح لول مثلا پایینتر همه نقص عضو شدن به نوعی. اما و هنوز مثلا هر از گاهی یه خبری میاد که مثلا فلان عضو حزب الله کشته شد، پاک شد، از صحنه خارج شد یا دستگیر شد، یه همچین اخباری میاد همچنان. بنابراین حزب الله رو باید تقریبا تموم شده قلمداد کرد با توجه به این اخبار. و این دیدار هم به همین دلیلی که این به صورت حالا شایعه فعلا، یعنی این که میگم شایعه یعنی خبر رسمی هنوز اعلام نشده از انحلال کامل حزب الله. میگن که این دیدار عباس عراقچی از لبنان یا مقامات لبنانی برای انحلال کامل حزب الله بوده. و اما در توییتر فضای به اصطلاح این طرف، چیزی که من در آمریکا دارم میبینم، یه سری چیزایی داره ترند میشه الان که قبلا این چیزا ترند نمیشد. به طور مشخص خیلی محتوای ضد اسلام، اینجوری بهتر بهتون بگم، خیلی محتوای ضد اسلام داره منتشر میشه بعد از اینکه یک حمله یه شخصی در کلرادو حمله کرد به یه مرکز یهودیان فکر کنم و چند نفرم فکر کنم جونشون گرفت یا باعث شد کشته بده. این حمله حالت شخصی داشت، حمله هماهنگ شده گروهی نبود. و ایشون هم مثلا به هر حال این اتفاقاتی که بین یهودیان و مسلمانان میفته، معمولا مسلمانان حمله میکنن، حالا در منظورم در اروپا و آمریکا و اینجور جا بیشتر حالت حمله تروریستی است و این باعث شده که یک موجی بر علیه گروه های اسلامی مثل مسلم برادرهود یا همون اخوان المسلمین و یه سری گروه های دیگه، یه سری گروه های کوچیکتر زیر اسم NGO های مختلف تشکیل شدن که مثلا دانشجویی هستن، دانشجو میارن از مثلا خارج کشور اسلامی به آمریکا، یا یه گروهی هستن که مثلا دانشجویان مسلمون جمع میشن دور هم، این چیزا که معمولا هم اینا هیچ چیز خوبی از توش بیرون نمیاد. و این داستان گروه های ترور، خب قبلا من گفتم که گروه های ترور، من باور خودمه ترور امضای بانکداران هست. هر جای ترور میشه بدونین که اون چیزی که من تجربه کردم بر اساس تحقیقات تاریخی که خودم داشتم، همیشه یه بانکی پشت داستان هست و
اسلام هم خیلی وسیله خوبیه برای پرورش تروریسم، برای پرورش تروریست و گروه های تروریستی، افکار تروریستی، جهاد و اینجور چیزا. یه چیزایی توی این قرآن پیدا میشه که میشه باهاش این مغز مثلا جوونا، کسایی که مستعدن برای این کار رو شستشو داد باش و هم خودشون رو قربانی کرد، هم یه سری آدم دیگه رو هدف قرار داد و به وسیله این آدم ها از بین برد. و این اتفاق دیگه خسته کرده مردم اروپا و آمریکا رو. میتونم بگم قبلا خیلی با احتیاط راجع به اسلام صحبت میشد، ولی الان من میبینم مثلا یکی از ترندها، حالا من نذاشتم اینجا، قرآن بود، اصلا خود قرآن رو نقد کردن، خیلی محتوای ضد قرآن تولید شد. البته از اون طرف قضیه هم مثلا محتوای با همین ترند، مثلا یه عده‌ای از مسلمانان هم اومدن اظهار عشق و علاقه کردن به اسلام، خیلی کمتر بود. بین اظهار عشق و نقد اسلام میتونم بگم نقد اسلام کفه ترازو سنگینی که به طرف نقد اسلام، نقدهای شدید، و این هم جزء اتفاقاتی که تازگی داره. خب خبر خیلی مهم دیگه، ترند ها یا مثلا عباراتی مربوط میشد به جنگ اوکراین، راشنز یا ناتو، اینا برای اینکه ناتو مثلا باید بیاد درگیر بشه، باید بیاد حمایت بکنه از اوکراین، یا این حمله اخیری که اوکراین کرد به روسیه خیلی مورد توجه قرار گرفت. حمله‌ای که به یکی از چند از فرودگاه‌های نظامی روسیه حمله شد. بعضیا من یادم مثلا دیروزم یه سری توییت من دیدم که بعضیا بحثش میگن که یعنی با هماهنگی آمریکا و اروپا انجام شد، بعضیا میگن نه آمریکا نبوده، فقط اروپا بوده. ولی قطعاً خیلی از کارشناسان معتقدن که نه، این بدون کمک مثلا خارجی اوکراینیا خودشون توانایی انجام همچین حمله‌ای نداشتن. اون فرودگاه، یکی از فرودگاهایی که مورد حمله قرار گرفته، توش بمب افکنای بزرگ روسیه پارک بوده، بمب افکنایی که تقریبا نسخه روسیه B-52 هست، البته با سرعتی کمتر و سقف پرواز پایین‌تر فکر می‌کنم، یعنی ضعیف‌تر از B-52، ولی یه چیزی شبیه به اون توانایی حمله مثلا بمب‌های اتمی داره این بمب افکن‌ها. و یه دوستی هم در تلگرام برای من پیام فرستاده بود که ایشون فکر کنم کارشناس نظامی باشن و ایشون هم گفته بودن که دلیل این که بمب افکن‌های اتمی رو رفتن زدن احتمال خیلی زیاد میتونه کار اروپا باشه برای اینکه توانایی حمله اتمی رو از روسیه بگیره. البته روسیه موشک‌های بالستیک داره، موشک‌های اتمی زیاد داره، خیلی بمب افکن شاید به کارش هم نیازی خیلی به بمب افکن نداشته باشه. به هر حال هم جزء همون اخبار بود. یکی دیگه از همین عباراتی که ترند میشد، استمر نخست وزیر انگلستان هست که خیلی ها ایشون رو مسئول بالا گرفتن تنش ها بین اوکراین و روسیه میدونن و معتقدن که ایشون میخواد که بین اروپا و روسیه، اروپای غربی و روسیه جنگ بشه. و به هر حال این میگم این باوری که یه عده‌ای میخوان جنگ بشه دیگه از حالت تئوری توطئه خارج شده. خیلی از کارشناسان نظامی و غیر نظامی، کارشناسان سیاسی میگن که بله، این به اصطلاح دولت سایه، دولت پنهان در تمام دنیا فعال است، در خود ناتو هست و یه عده‌ای به دنبال راه انداختن جنگ هستن. جنگ هرج و مرج درست میکنه، گرونی درست میکنه، بیقانونی درست میکنه و اینها انگیزه های اون گروه، اون آدم ها برای راه انداختن این هرج و مرج، همین جنگ وسیلش جنگ هست. به هر حال یکی دیگه از عباراتی که ترند شده بود عبارت تاکو هست، یعنی ترامپ always chicken out. ترامپ همیشه میترسه آخرش. و اینم خیلی ترند شده و خیلی توی، یعنی هر کس که از ترامپ بعدش میومد متنفر بود، خلاصه یه چیزی اینجا برداشت نوشت که بله مثلا تعرفه هایی که رو چین گذاشت رو کم کرد، جنگ اوکراین تموم نشد، نمیدونم از اونجور چیزا، یا حتی مثلا با ایران هم ممکنه به جایی نرسه و
البته راجع به ایران من ندیدم اینجا محتوایی تولید شده، بیشتر تمسخر ترامپ بود، اینجوری بهتون بگم. در همون کنفرانس مطبوعاتی که چند روز پیش با ایلان ماسک داشت، اونجا یکی از خبرنگاران، فکر کنم خبرنگار CNN بود، گفتش که میگن شما چیکنات کردی، یا چیکنات یه اصطلاحه یعنی ترسیدی، و ترامپ هم خیلی ناراحت شد و خیلی هم بهش برخورد و جوابشو داد البته، و این شد که براش دست گرفتن به نظر من، و این هم خلاصه یکی از ترندها بود. اینا رو برای ثبت در تاریخ میگم که در این روزها این اتفاقات در جریان است. و این هم در ضمن الکس جونز با آقای مایک فلین مصاحبه‌ای داشته. الکس جونز پادکستر خیلی معروف آمریکایی هستش که قبلا فکر میکنم در ارتش آمریکا خدمت میکرده، سال هاست، شاید 15-20 سال هستش که داره پادکست کنه توی یوتیوب، خیلی معروف و فالوورهای زیادی داره. جنرال مایک فلین هم که یکی از جنرال های مهمی هستش که در برابر این سیستم وایساد، برای همین هم گذاشتنش کنار. تو دوره اول ترامپ شد نشنال سکیوریتی ادوایزر، تقریبا مثل وزیر کشور میشه، و بلافاصله یه ماجرایی براش پیش اومد و خودش استعفا داد. به هر حال الان تو دولت ترامپ هیچ نقشی نداره، ولی خیلی معتقدن که یکی از افراد پشت پرده است که چون میشناسه سیستم امنیتی رو، میدونه که این دولت پنهان چجوری داره کار میکنه، و خیلی معتقدن که ایشون یکی از کسانی هستش که به ترامپ کمک میکنه در شکست دولت سایه. و آخرین ویدیویی هم که براتون انتخاب کردم ویدیویی هست از انفجار یک مرکز موشک بالستیک. این توضیح این ویدیو بود. انفجار مرکز موشک یا کارخانه موشک بالستیک روسیه که در همون حملات اخیر اوکراینی ها به روسیه انجام شده. امیدوارم که این ماجرای اوکراین و روسیه ختم به خیر روش، به قول قدیمی خودمون، و دیگه این تنش‌ها بالاتر بیشتر از این آدم کشته نشه، بیشتر از این شهرها خراب نشه، کارخونه‌ها از بین نرن. امیدوارم واقعا به جنگ اتمی و اینا نکشه. الان این صحبت‌ها میکنم، واقعا میگم ترسناک از این. مایک فلین هم برگشت گفتش که دقیقاً روی همین نکته که دولت سایه در ناتو هم هست و اینا میخوان جنگ را بندازن، و روسیه آپشن حمله اتمیش رو میزه و هیچ بعید نیستش که پوتین دست به حمله اتمی بزنه به، حالا احتمالاً به اروپا یا اول به خود اوکراین، و این خیلی خیلی اتفاق خطرناکی است. امیدوارم که همچین اتفاقی نیفته. واقعا ببینیم چی میشه دیگه. بعد حالا این روزها فقط بشینیم دیگه، انقدر سرعت خبرها و نوع خبرها زیاد شده که، یعنی سرعت خبرها زیاد شده و نوع خبرها یه جوری که دیگه واقعا نمیشه تفسیر و تحلیلش کرد. فقط باید منتظر خبر بعدی باشیم، فقط باید نظاره، یعنی من حداقل خودم بیشتر دارم نظاره میکنم ببینم چی میشه دیگه. از دستمون در رفته که میشه مثلا بتونیم حدس بزنیم که حرکت بعدی چیه، چه اتفاقی میفته. امیدواریم که به خوبی بگذره و این روزها هم بگذره. این تابستون واقعا داغی خواهد بود، اتفاقات زیادی میفته، یعنی حالا چه این طرفی چه اون طرفی تو این تابستون تکلیف خیلی معلوم میشه. به باور من تکلیف جمهوری اسلامی معلوم میشه، تکلیف جنگ اوکراین و روسیه معلوم میشه، تکلیف تروریست بازی منطقه خاورمیانه معلوم میشه. حالا باید ببینیم دیگه. به نظر من داره اون طرفی میره. حالا باید منتظر خبرهای بعدی باشیم. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه. تا بعد، بدرود.